حرف میزنیم؟ شاید یه ذره به نظرم باید کچتر بکنی سمت اوکی here we go من این توف میکنم که معلوم بشه که این مادر دید آورمون آوردیم چیزای باید خوبی جلوش افزانه چی نمیگه یعنی سرویس میشه به خدا بشونی از تو زودتر باید شو پشما این شده داره مسخره بازی در میاره. باد نهاییش با این 7 در نهایت به 7 باشه کفیش 7 اینا 3.6 3.6 یه دونه کیل داره این 4 کیسه 4 تنها میاد that's all اینا آوه دیگه درسته؟ اسپرینگ واتر تنها لازم داریم به نظرم بیاریم به نظرم ببینیم ببینیم بریم درست میدیم؟ نه کجش کن سمت اون آره من فکر کنم این بوده نه اونه هوا به نظرم خوبه سر نیست ماشین یه دفعه اومدم بعد من خواب داره آقا دستت بگی من استرس میگیرم نه بابا میپرم داب درش میارم نه میپرم داب درش میارم یه ذره به نظرم باید کچتر بکنی سمت اون اون که کوچیک هست اون یکی دیگه بزرگی هست اصلا ما اینو میدیم هیچ کس خواب نیست خوبه به نظرم نشونه خوبیه خلوته دیگه پشت اون چی؟ پشت اونم یکی هست پشت اون نه نیست اگه اینجا بذاریم چه داره اینجاست که کجا رو باید اتچ کنیم بهش جلو رو اتچ کنیم میتونه یارو رو نگاه کنیم یاد بگیریم نه اون یارو به بغل اتچ کرد خب بیار پس من سمت من اتچ کنم بهش که من بیرام اونور شما باید پارو بزنید این بر که من بیاریم دوباره الان بریم جلو اوپس ساری بخاطر تو یه ذره فکر کنم این نفر فکرم داری برعکس میزنی من آره میدونی چیه؟ یه فیلم هایی دیدم که یارو میداد میپره بعد بابا تنها بده من میکشم من برم دیگه خداحافظ یه وایتی میاد آقا اونجا رو کلیر کن زنون 180 باز کنم خب منم تو زینو میارم دستم خالیه دیگه و اینم مهمه درسته؟ آره و بعد برمیگردیم آره میخوایی چیکار کنیم؟ بخوام یه دور رو برم نگاهی بندازم چی هست Okay, here we go. Okay, let's go. نماز رو چیکار کنیم؟ نماز نخوندیم نماز که میکنیم این زوده این که من PhD مدیسن دارم میگیرم ready to ready to mingle ready to mingle sure and actually با یه دونه میتونیم چایی درست کنیم بدیم تازه بکنیم چرا که نه چادرها رو اینقدر وصل نکردم مثلا جلو عقبش یادم رفته خب چای خالی یا بهلیمو؟ ترکیب آره؟ یعنی منظور ترکیب
اوه یکیش چیز میاریم واسه آشغالا. توی میذاریم اوکی. و بعدش میتونیم تمرش رو توی این بسازیم. خب من الان تموم شدم لازم کمک بدید. قربونت چایی 2 تا میندازم. 2 تا برای امشب 2 تا برای فردا. لیوانمون شبیه همه. من اون توف میکنم که معلوم بشه که با توف معلوم میشه باشه. آقا که برای لوبیا رو میرزم نه نودل میرزم بعد لوبیا رو میرزم. چای پررنگ خوری کم رنگ فرق نمیکنه. لیوان تا کدوم بود؟ اونی که روش اچ نداره. نه اچ نداره واقعا. چون اصلا نتونستم بنویسم اچ روش. حاجی چای رو بیا ببین اصلا دیوانه است. چای بده. خوب شده. لیموش هم خوبه. عالیه. جوجه هم میاد. چیرز برو. ولی خوب هوا روشن مونده دارم. فکر کنم مثلا 9 اینا هوا تاریک میشه. نه؟ بدونم. چرا من حس میکنم ما اینجا صدامون از همه بیشتره. حرف میزنیم؟ شاید. شنیدی؟ نه. یعنی ایرانیایی که اینا پخش نمیشه که. اصلا اینا همین رو پخش میکنم. You know what? We can grab this one from here. خب شب دید آورمون آوردیم. جفتش یکیه. همون رو برد. نه کدوم جذاب‌تره؟ جذاب توی. بسم الله. الله اکبر. ماهی ترکونده بودی تو آخرش پس کنیم؟ من تو با خانواده زندگی میکردم برای همین خودت آشپزخونه خودت هم می‌چینی؟ نه ما تانماهی رو چیز میکردیم باز میکردیم توی ماهی تابل میخت. من 2 بار ترکوندم تانماهی تو ایران. چجوری داخل ماکروویو؟ نه داخل ماهی تابل. داخل داشت گرم گذاشتم آب جوش که بجوشه بعد یادم رفته مونده آب جوش. آب جوشید آبش تموم شده بعد خونه به فاک رفته بود. توی خوابگاه بود آشپزخونه خوابگاه به فاک. چقدر اینو میفرهنگه. یادم چیز مهاجر اومدن کشور رو یاد دادن. مثل باید خوبی جورش اصلا هیچی نمیگه. علی و اینکه بچه چندمه بچه ویژگی توی کانوکیشن توی کانوکیشن یه اسکرین خیلی بزرگ چون کانوکیشن رو دانشجو برگزار میکردن یعنی میتونستن مادیفایش کنن هر جوری که دوست دارن. بعد ما علوم دانشگاه بعدی بودیم من گفتم واو الا همه میدونی بچه هشتم میشه اینا. عالی بود اصلا. لیوانت یه ذرهش اون گوشش برگی البته برگ مال چیزه برگ مال چاییه. مرسی. از اینجا رفتم؟ فکر نکنم. نه از اون بره. از کجا رفتن اینا؟ اینجا راه نیست به جان خودم. آره این حس میکنم درست. من به نظرم اون وری قطعا نیست. چی؟ یادت اولش رفتیم اون وری یه مسیری بدی اینجا بریم شاید اون ور باشه. بیا پیدا کردیم دیگه. پیدا کردیم دیگه. مسیری پیدا نکرد آقا این مسیری اون. اوه لایت هاوس بیا. بیا پایین. We got it. میک. مثل شیطان میلاد مایکه احتمالا این مایکه. یه مایک اونجا یه چیزی هم اینجا هست. یکی اومده اینجا شیشه نوشابه گذاشته بیا. چی ریخته؟ اونو گذاشتن که بنویسی باش. آره فکر میکنم شاید
اوناست. حمید رضا رو میخوام کامل بنویسم. حمید رضا گلریش هم اونجا داره. دکتر پی اچ دی. اوکی. و هاریکوری میکنه. هاریکوری که میگه آره. میزنن اون آخریش بده میپیچونه. ولی اوکیه. کلی تغییران هست دیگه. عالیه. این واسه توی درسته؟ این واسه منه. یعنی سرویس میشه بخواه دارش کنی؟ از تو زودتر باید شد پشما. پشت رو نداره؟ شاید داشته باشه. برنقه نداره. اینجا بعد میرن وکیل میگیرن هر جفتشون. خیلی رابطه خوبی دارن ولی میخوان طلاق بگیرن. خب یعنی دعوایی نیستن با هم، میدونن که چه اتفاقاتی افتاده ولی مرده هنوز نمیدونه که زنش میدونه که چیت کرده. خب مرده نمیدونه که زنش میدونه. اوکی. زنش میدونه که مرده چیت کرده. خب Charlie's just received the enormous sum of $650,000 in the form of a MacArthur grant. This is for the theater work he conducted during the marriage. ولی این دوتا هر دوتا ناراحتن که اینا چرا دارن اینجوری حرف میزنن. ما میخوام راحت طلاق بگیریم و اوکی. But she actually supplied Charlie. یعنی ما هم دشمنی ندارن. صبحی داد بزنیم. Good morning neighbors. دیدی که بیدار شدن اینا 10 دقیقه 5 دقیقه دارن خیلی هم حرف میزنن بونه. بریم ازشون بپرسیم میلک نداری؟ میلک؟ صبحونه؟ میلک گیر هست میری از نیبرت میگیری. حتی توی چادرم آب اومده یه ذره. آره. اسم کردم پام خیس شده اون موقع. اون فکر کنم نمیدونم از کجا اومده ولی. ببین تو این چقدر آب جمع شده. این که چیز بوده. اوه. خارجی املت ندارم چیکار بکنم واقعا؟ این مدلی نیست بکنم. گوجه به نظرم اصل املت گوجه است. این گاز منو واقعا شگفت زدگی کرد. هنوز گازش تموم نشده. نه عادی واقعا. خدایا خانم مسن نمیخوره میتونی؟ عقبیه؟ جلویه؟ نه عقبیه میذاره. نمیدونم. چیز Bro. Cheers.
دنیا ها؟ عشق دنیا رو واقعا بریم که بچینیم برو بشین من بهت میدم واسه تعادل احتمالاً مثلا بدم من جلو وایس دزدان دریای کارائیب که یه آقای میاد میزنه قایق دیگه ما که ردش میکنیم ولی من فکر کنم ما باید بندازیم پشت اون جزیره کوچولوه اگه یاد باشه ها از اونجا برگردیم از اون وسط باید بریم آره چه بارون اون یارو فکر کرده گفته اینایی که تو این هوا بدن میره 1% وایتان 1% وایتان برای همین دست کردم ببین فرمون رو بفهم عالی عالی یه کار را که کردن که تمام کنه شانسی بوده نه عالی بود